سلام به کانال آشپزی با زیبا، خوش اومدین. امروز میخوام دستور کوکو سبزی رو بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. دستور کوکو سبزی برای 4 نفره. برای این دستور به 200 گرم گشنیز و 200 گرم جعفری نیاز داریم که باید خیلی ریز خوردشون کنم. همه این مواد من قبلا شستم و گذاشتم آبش کامل خشک شده و الان خوردشون میکنم. دویست گرم اسفناج و یه دونه تره فرنگی رو هم همونطور خیلی ریز خورد میکنم. تره فرنگی رو هم قسمت پیازش رو جدا کردم، بعد همه برگاش رو جدا میکنم و بعدش میشورم. برای خرد کردن تره فرنگی باید همه برگاش رو روی هم بذارید و به این شکل برش بزنید، بعدم خیلی ریز خردش کنید. به یه بوته سیرم نیاز داریم که اول همه رو پوست کندم و بعد خیلی ریز خردشون میکنم. نصف لیوان گردو رو هم خرد میکنم. بعد از خرد کردن داخل آب جوش میذارم تا برای 10 دقیقه خیس بخوره. نصف لیوان زرشک رو هم میذارم داخل آب تا خیس بخوره. برای درست کردن این کوکو سبزی به 6 تا تخم مرغ نیاز داریم که اول تخم مرغا رو هم میزنم و بعد ادویه ها و سبزی ها رو بهش اضافه میکنم تا خیلی راحت تر همه با هم مخلوط بشه. الان 2 قاشق چای خوری نمک، 1 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه رو به مواد اضافه میکنم و مخلوط میکنم. نصف لیوان گردو رو هم که از قبل داخل آب جوش خیس کرده بودم از سوری رد میکنم تا آبش جدا بشه. نصف لیوان زرشک رو هم که از قبل چند بار شسته بودم و داخل آب خیس کرده بودم رو از آبکش رد میکنم و دوباره کمی آب روش میریزم تا کامل شسته بشه.
الان به این مواد 1 قاشق غذاخوری شنبلیله خشک، 1 قاشق غذاخوری ریحان خشک، گردو، زرشک، سیر، جعفری و گشنیز، اسفناج و تره فرنگی رو به مواد اضافه میکنم و همه رو با هم مخلوط میکنم. توی این مرحله 1/4 لیوان روغن را داخل مایتابه میذارم. وقتی روغن کامل داغ شد، مواد داخل ظرف میریزم و سریع پخشش میکنم. بعد در ظرف رو برای 20 دقیقه میبندم تا به حرارت کم یه طرف کوکو سبزی بپزه. حرارت گاز باید متوسط باشه تا از کنارهای ظرف مواد کمی جمع بشه و رنگش یکم تغییر کنه. بعد از 20 دقیقه وقتی یه طرف کوکو سبزی کامل پخته شد و طرف دیگرش هم رنگش تغییر کرد، موقع برگردوندنش هست. اول ظرف کمی تکون میدم تا مطمئن بشم کامل پخته و از ظرف جدا شده باشه. بعد خیلی با احتیاط ظرف رو برمیگردونم و دوباره داخل ظرف برش میگردونم و 10 دقیقه دیگه میذارم همینجوری بپزه و درشو نمیذارم تا روی کوکو سبزی نرم نشه. بعدش هم به این شکل برشش میزنم. اینم از کوکو سبزی ما که داخلش خیلی خوب پخته و پف کرده. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید و نظرتون رو برای ما کامنت کنید. اگه هم تو کانال ما عضو نیستین حتما سابسکرایب کنید و برای دوستاتون بفرستین. مرسی از اینکه ویدیو ما رو تا آخر تماشا کردین.